Ne çildi gezdi işliymiş. Devamlılar canım. Beş. از چه دشه؟ بابا داشتی اون ور میرفتیم اون ور بازار بودیم بابا نمیخوام حسن حالا جمعه حسن امه کاتشا میخواییم بریم اون بالا ما رفتیم زور کنیم آسیاب بادی اون از اینجا بریم؟ اینا الان نایمدیم آشتی کنم نوشته بود نه؟ نه اونم که چه آشتی کنم اما بیا دوباره آشتی کنم میری عبادت میکنی خانه های جنی حضور خانه پهلوانانی هست بریم پهلوانانی بابا بگو اینجا بریم بریم نه یه مستقیم باید بریم اگه نه چرا؟ نگاه نه اونجا بیا که نمایشگاه سوزن های زنده زندان اسکندر میگه عیدم تعطیل نیستی؟ اگه برگشتیم اینا هم دستبند میشه هم گردنبند گوشواره‌اش هم گوشواره‌اش 85 گردنبند دستبندش هم
آقا رضا نه اگر من حالا شبیم شاید جز زیاد چیزی نمیشه شاید بریم یه کار کنیم بعدش سب کن